بخندد لاله در صحرا بسان چهره لیلا. بگرید ابر در گردون بسان دیده مجنون. درود بینندگان عزیز، گل بادام را اگر مژده بهار گویند، گل لاله را پرچم بهار می نامند. در ستایش این گل نازنین شاعران کلاسیک و معاصر ما غزلها و ربایی و دوبیتی های دلنشین فراوان گفتند و حتی برخی نام فرزندان خود را لاله نهاده اند تا که به مثل لاله شکوفان و چهره خندان باشند. ما نیز تصمیم گرفتیم که برنامه نوبتی بزم شعر را در ستایش گل لاله تهیه نماییم. امروز در برنامه نوبتی بزم شعر دانشجویان از دانشکده دولتی زبانهای به نام ساتیم اولوغزاده حضور دارند و باور داریم که با اشتراک فعالانه خود برنامه ما را زینت دیگر میبخشند. و اینک دانشجویان آماده هستند که در ستایش گل لاله شعرهای خود را قرائت نمایند. مرحمت. خیز که در باغ و راه قافله گل رسید، وادی بهاران وزید، مرغ نوا آفرید. لاله گریبان درید، حسن گلی تازه چید، عشق غمی نو خرید. خیز که در باغ و راه قافله گل رسید. خورشید فلک نواگری نوروز است، این آتش لاله آذری نوروز است. در زیر نگین او همه سبزه و گل، داوود صبا نواگری نوروز است. لاله فانوس کوهساران است، غنچه‌ناز نگه خماران است. سبز قالی مخملی است اگر، کاکولین موی آبشاران است. ارغوان که پر است از باران، قدحی دستی بادخواران است. پرزی نقاشی های مانی شد، باغ اکنون که نوبهاران است. لاله های نوروزی مثل دور و مرجانت، در کتاب فروردین بیت های بارانت. انتهای فصل دی، ابتدای فصل نی، لاله های نوروزی پرچمی بهارانت. شمع خیره تر سازد، شمع تیره تر سازد، شعله شما بالاست، شمع نه چراغانت. آمده از آن دنیا بر سلام این دنیا، لاله های نوروزی پرچمی بهارانت. حسنی هر چمن هستید، حسنی انجمن هستید، مشعلی بیابانت، گلخنی خیابانت. در کتاب فروردین بیت های بارانت، لاله های نوروزی مثل دور و مرجانت. ای بهاران از سری نو تازه کن عنوان گل، تانی هم یک دم سراندر بستری الوان گل. گر نگشتی لاله خون در دامن صحرای باغ، عندلیبان را کجا بودی خبر از شان گل. بس که دارد این چمن از لاله رویان زیر گل، می درد چاک گریبان غنچه دامان گل. حاجی سازی نوبهاران سر به سر عبرت نواست، ناله بلبل بود از رنگ بیسامان گل. بینندگان عزیز، برنامه بزم شعر ادامه دارد و صبحیه زاهدова در یک ربایی میگویند که ای شهر جوانی لاله‌زارت زیباست، با دامن لاله نوبهارت زیباست. دیوان گل و شکوفه سبز وطن در باغ محبت کنارت زیباست. واقعا ما چگونه نتوانیم که این وطن لاله‌زار و این وطن بیشت آثار را دوست بداریم. بهار آمد نگه می افتادن در آتش لاله، هزاران ناله خیزد از دل پرکاله پرکاله. فشان یک جرعه بر خاک چمن از باده لعلی، که از بیم خزان بیگانه روید نرگس و لاله. جهانی رنگ و بو دانی ولی دل چیست می دانی، مهی که از حلقه آفاق سازد گرد خود حاله. مگر کی یافت ز خال لبت خبر لاله، کی دارد از تو چو من داغ در جگر لاله. چی داغ هاست که دارد درون سینه خود،
زیرشک آره زده سروی سیم بر لاله. زی ژاله پر نبود از صباح فصل بهار، پی نثار تو درجست پرگوهر لاله. اگر ز پیرهنت نکهت بلاله رسد، شود به نور گلی سرخ خوبتر لاله. به عکس باغ جمال تو ای گلی رعنا، به باغ سبزه بود زیر و برزبر لاله. سحر فتاده به رخسار لاله شبنم نیست، ز خجلتی خطی روی تو گشته تر لاله. به غیر زلف خط و دلکشت به گلشن راز، دمیده سبزه و سنبل که بر ببر لاله. مزاج لاله خوشبو شناسم، به شاخ اندر گلان را بو شناسم. از آن دارد مرا مرغ چمن دوست، مقام نغمه های او شناسم. نگیرد لاله و گل رنگ و بویم، درون سینه ام مرد آرزویم. غمی پنهان به حرف اندر نغنجد، اگر غنجد چی گویم با کی گویم. ای لاله من و تو از ازل دلخونیم، در دشت وجود خویشتن محزونیم. و از رویدن و مردن ما مقصد چیست، ز اندازه معنی خودی بیرونیم. امروز که لاله در وطن می خندد، چون پرچم سرخ انجمن می خندد. بر پاس صداقتش همه سر مانه، با داغ جگر چمن چمن می خندد. دلم خواهد نگاری لاله آغوش، دو چشمی پرخماری لاله آغوش. دلم خواهد که اندر فصل لاله، بمیرم در کناری لاله آغوش. تو هستی حسن بیغم لاله لاله، تو هستی چون چراغم لاله لاله. دلی خون گشته داری پس مگر تو، خبرداری ز داغم لاله لاله. از روی معلوماتی به دست آورده ما در باغ ایرم 240,000 دانه لاله شنانیده شده است که و بسیار زینت بخشیدند به این باغ. اما برخی نسبت به زحمت مسئولین خنک نظری کرده لاله ها را حتی میکنند. ولی در این مورد محمد اقبال لاهوری فرموده که بیا با گل لاله بیعت کنیم که لاله ها را حمایت کنیم. و ما باور داریم که این لاله های نازنین را آنهایی که با چشم سر و با چشم دل میبینند حتما حمایت میکنند، زیرا که بسیار هم زینت بخش تاجیکستان عزیز هستند. مرحمت. برنگ لاله رنگ آمیزی ای عشق، به جان ما بلا انگیزی ای عشق. اگر این خاکدان را واشکافی، درونش بینگری خونریزی ای عشق. امروز به دشت و بر دمن هم لاله، در کنج و کنار این وطن هم لاله. در مصرع ناب شعر من هم لاله، در دامن کرته چکن هم لاله. داغدل گشته تولید ز مادر لاله، دیدم چشم تو از خون دلت تر لاله. گرچه گلها همه در نوبت خود زیبایند، نشود هیچ گل با تو برابر لاله. در بهاران همه از باده عشقت مستند، در کف عاشق دل سوخته ساغر لاله. گل خورشید اگر روی جهان را بگرفت، لیک داری تو بر رو پرتوی دیگر لاله. کاش یک بار دیگر جانب غربک بروم، به تماشای تو من همراه دادر لاله. در لب یار شکوف در دل کهسار شکوف، لیک زینهار نرو در دل مادر لاله. لاله رویان همه از لاله رخی می نازند، دلربا روی تو همچون رخ دلبر لاله. روز و شب همچون چراغ دل من می سوزی، از چراغ دل تو دهر منور لاله. تاجیکستان وطن جمله گل هاست، ولی با تو زیباست همه گوشه کشور لاله. ابر سفید پیرهن پاره پاره است، باران سرشک چشم فلک را اشاره است. دست بهار تازده گوگید بر چمن، هر سو عیان لاله نشان شراره است. در پشتک اسب لاله یال افشاند، در دشت خروس لاله بال افشاند. آهو برای سبزه به هر سو تازد، مرغ دل من خجسته فال افشاند. بیا بر سیری لاله ای گلاندام، بیا ای چشم شهلا چشم بادام. برایت شعرهای نو بخوانم، ز باغ رودکی تا باغ خیام. چراغ لاله در صحرا بسوزد،
دلی من با دل دریا بسوزد. اگر ریزم به دریا آتش دل، تمام ماهی دریا بسوزد. کلاه لاله را از سر گرفتند، گل و سه برگه ها پرپر گرفتند. غم دل را به گوش لاله گفتم، سراسر لاله زاران در گرفتند. نماید آنچه هست این واده گل، درون لاله آتش بجان چیست؟ به چشم ما چمن یک موج رنگ است، کی میداند به چشم بلبلان چیست؟ بسیار شعر زیبا بود و استاد بازار صابر میگویند که در آتش لاله دشت و صحرا جوش است. از آتش لاله چشمم آتش نوش است. تا آتش لاله میزند شعله، چی خوش هر آتش دیگر اگر خاموش است. واقعا شاعران توانستند که سرخی لاله را به آتش مانند کنند و چون که از ربایی استاد بازار صابر معلوم است. مرحمت ادامه میدهیم. ای یار بیا سیری گلی لاله رویم، با پیرهی پشتی دری خاله رویم. تو دستی مرا بگیر و من دامنی تو، چون جفتی کبوتر پسی یاله رویم. ای لاله ارغوان عروسی چمنی، بخشنده زیبایی و حسن وطنی. امروز که دی برفت و فروردین است، بر دست نگار و خاصه در شعر منی. به ما ای لاله خود را وانمودی، نقاب از چهره زیبا کشودی. تو را چون بردمیدی لاله گفتند، به شاخ اندر چی سان بودی چی بودی؟ بینندگان عزیز، این زمان برنامه بزم شعر در جریان است و ما میبینیم که پیشوای ملت نیز به سیر گل لاله آمدند و این دیدار تصادفی برای تهیهگران برنامه و اشتراکچیان برنامه بسیار دیدار خوش و خاطرمان خواهد بود. امروز که لاله در وطن میخندد، چون پرچم سرخ انجمن میخندد. بر پاس صداقتش هم از سر مانیم، با داغ جگر چمن چمن میخندد. در کوه نشستیم که با لاله نشینیم، با داغ دلان الفت خون جگران بود. چراغ لاله در صحرا بسوزد، دلی من با دلی دنیا بسوزد. اگر ریزم به دریا آتش دل، تمام ماهی دریا بسوزد. کلاه لاله را از سر گرفتند، گل و سه برگه ها پرپر گرفتند. غم دل را به گوش لاله گفتم، سراسر لاله زاران در گرفتند. نگیرد لاله و گل رنگ و بویم، درون سینه ام مرد آرزویم. غمی پنهان به حرف اندر نغنجد، اگر غنجد چی گویم با کی گویم. دلم خواهد نگاری لاله آغوش، دو چشمانی پرخماری لاله آغوش. دلم خواهد کاندر فصل لاله، بمیرم در کنار لاله آغوش. ای دوست به دیدن گل لاله بیا، با دلبر و با صنوبر و لاله بیا. بر دیدن نوبهار و بر چیدن گل، برخیز به سوی دشت و بر یاله بیا. احسن ناز کنه همه چیزا برای شما. ولی همینجا رفتیم یک احمدی دانشگاه تماشا کنید، بیش باشد همین قدر است. شما منظره را بینید، خب عرض کنه بچه آینده تاجستان در دست شما جوانان امروزه. همین چیزا برای شما. موضوعشان ایروز در وصف لاله است. باغ احمدی دانش رفتین، بنوار گرین، انا جای شیرخانی در اونجا هم است. بعد این کروش کبیر اونجا هم بنوار گرین. شما خوشبخت‌ترین جوانان کان زنید. این ادامه برنامه بزم شعر است.
باعث افتخار تلویزیون تاجیکستان، خصوصا باعث افتخار تهیه‌گران برنامه بزم شعر است که پیشوای ملت چند لحظه در این برنامه ادبی اشتراک ورزیدند. برنامه ما باز هم با شور و شوق دیگر ادامه می‌یابد. بینندگان عزیز، در این لاله‌زار زیبا و در این طبیعت بسیار هم نازنین نشسته بیت برک نکردن گوارا نیست و اینک ما بخش بیت برک رو پیشنهاد شما میکنیم و ما یک بیت رو پیشنهاد دانشجویان میکنیم. آنها رو میباید با حرف آخر این بیت برک رو ادامه دهند و البته دانشجویان بیت های رو باید در بیت برک استفاده برند که در ترکیب آن واژه زیبای لاله حتما موجود باشد. کی میتواند که چنین بیت برک بکند؟ سلامت باشید و اینک ما یک بیت رو پیشنهاد میکنیم و شما رو میباید که با حرف آخر این بیت برک رو ادامه دهید. غم دل را به گوش لاله گفتم، سراسر لاله زاران در گرفتند. مرحمت، حرف ده. در کوه نشستیم که با لاله نشینیم، با داغدلان الفت خون جیگران بود. در کف خاکی تر فروزان باد، لاله فانوس نوبهاران است. طرفی چمن و طواف بستان، به لاله عذار خوش نباشد. در باغ ایرم لاله تر دیدم من، دل داده خویش با دیگر دیدم من. نه بهار و یاله جویم، نه می و پیاله گویم، به شکست آرزویم نفس به جلوه آیی. این لاله که خندان دهن و دلخوان است، بر بلبل عاشقا ادا می سازد. در دشت و دمن لاله چو لب سرخ شده است، در آتش لاله روز و شب سرخ شده است. تب کرده که این گونه به هر کنج و کنار، رخساره لاله ها زی تب سرخ شده است. تو را از یاله ها می جویم ای گل، تو را چون لاله ها می جویم ای گل. لاله در دشت انار است که پخته است، اما این بهار است که در دست انار آمده است. خب تشکر میگیم. بیت برک رو زیبا ادامه دادن و ما میخوایم که با حرف ت دیگر نفران نیز بیت برک رو ادامه بخشند. مرحمت. تو هم طفل بهارانی و من هم، تو هم فرزند بارانی و من هم. مثال لاله داغ استی دل دل، تو میسوزی چراغ استی دل دل. لاله داغ و گلگیره بانچاک و بلبل نوحگر، غیر عبرت زین چمن دیگر چی بردارد بهار. روی بستر لاله نازی صد چمن خفته است، در ره سحرگاهان چشم غنچه بیدار است. تو را چون بردمیدی لاله گفتن، به شاخ اندر چی سان بودی چی بودی. این خاک لاله‌زار چی داند که حال من، از لاله های خون جگر لاله‌زار شد. در باغ ایرم شکفته دیدم لاله، دوران تو را بهار می بینم من. نه می از ازل آورد نه جام می آورد، لاله از داغ جگر سوز دوام می دارد. تشکر میگم از این 4 نفر که عنعنه نیاگان رو پاس داشتند و در این لاله‌زار بسیار هم زیبا بیت برک کردند. و بینندگان عزیز یادآور میشویم که در برنامه ما اشتراک داشتند دانشجویان دانشکده دولتی زبانهای تاجیکستان و از همه شما سپاسگزاریم برای اشتراک فعالانتان در برنامه بزم شعر. خیزد از بام و در منزل من خنده گل، نوشداروست به زخم دل من خنده گل. من که در فصل بهاران به زمین آمدم، هست در روی زمین حاصل من خنده گل. همچو خورشید بهاران دل گرمم عمر، کرده از 4 طرف مایل من خنده گل. با امید آن که از در و بام شما نیز خنده گل بخیزد، با امید آن که تاجیکستان عزیزی ما گل شکوفان باشد، برنامه نوبتی بزم شعر را به پایان میرسانیم. تا دیدار دیگر خوش روزگار و سعادتمند باشید.